فصل 41 جنگ بین صلیب و شاخ در طبس. گوینده مهرنوش بیک. پس از اینکه من در طبس مقیم شدم متوجه گردیدم که بیماران جز باربران بندر و غلامان به من مراجعه نمی نمایند، در صورتی که قبل از آن بیماران محله ما به من مراجعه می کردند. یک روز 2 نفر از مردان ساکن محله ما در نقطه‌ای خلوت مرا دیدند و گفتند سینوهه، ما از تو رنجش نداریم و زنان و فرزندان ما هم بیمار هستند و محتاج علم تو می باشیم، ولی می ترسیم به تو مراجعه کنیم، زیرا مطب تو به مناسبت اینکه صلیب حیات را از گردن آویخته‌ای خطرناک است و ما اگر برای مداوای بیماران خود به تو مراجعه نماییم مورد خشم طرفداران شاخ قرار خواهیم گرفت. ما از لعن آمون نمی ترسیم، زیرا از جنگ خدایان به تنگ آمده ایم و نمی دانیم که این خدایان از جان ما چه می خواهند و چرا ما را به حال خود نمی گذارند که هر طور میل داریم به زندگی ادامه بدهیم. ولی اگر شاخداران بدانند که ما برای معالجه به مطب تو مراجعه می کنیم، ما را به قتل می رسانند یا اطفال ما را هنگامی که ما در خانه نیستیم و به کار مشغول می باشیم مضروب می نمایند یا درب خانه های ما را می شکنند، زیرا همه می دانند که تو پزشک مخصوص فرعون و طرفدار آتون هستی و صلیبی که از گردن آویخته‌ای معرف عقیده تو می باشد. لیکن باربران بندر و غلامان بدون ترس از شاخداران و حاملین صلیب به مطب من می آمدند و همین که من می خواستم بگویم که انسان ولو باربر یا غلام باشد می تواند آزاد زندگی کند، آنها می گفتند سینوهه، تو هنوز ضربات چوب و تازیانه را روی پشت خود احساس نکرده ای، وگرنه می فهمیدی که تا انسان یک کارگر و غلام می باشد محال است که آزاد زندگی کند و تا انسان باید برای دیگری به کار مشغول باشد و ثمر کار خود را به او تسلیم نماید و در عوض یک قطع نان و یک پیمانه آبجو مزد بگیرد، آزاد نیست. معاذا ما تو را دوست داریم، زیرا تو ساده و خوب هستی و بدون اینکه از ما هدایا دریافت کنی ما را معالجه می نمایی و روزی که در طبس جنگ در گرفت و طرفداران آمون و آتون یکدیگر را قتل عام کردند، تو به منطقه بندری بیا تا اینکه تو را پنهان کنیم و از خطر مرگ یا جرح مصون بمانی. با اینکه همه می دانستند من طرفدار آتون هستم، نه کسی به من حمله ور گردید و نه روی در و دیوار خانه من تصاویر مستهجن کشیدند، زیرا هنوز فرعون به قدری محترم بود که پزشک مخصوص وی تقریباً مثل خود او احترام داشت. از این موضوع گذشته تمام همسایگان مرا می شناختند و از من حمایت می کردند و مأمورین نظامی فرعون در طبس نیز حامی من بودند و شاخداران جرأت نمی کردند به کسی که این همه حامی دارد حمله ور شوند. یک روز تهوت گریه کنان از کوچه به خانه آمد و موتی دید که از بینی طفل خون می ریزد و یک دندان او را شکستند. وقتی موتی طفل را می شست که خونهای صورت و سینه‌اش را بزداید می گریست و از او پرسید چرا مجروح شده؟ تهوت گفت فرزندان مرد نساج که همبازی من بودند مرا کتک زدند و دندانم را شکستند و گفتند چون طرفدار آتون هستی باید کتک بخوری. موتی چوبی به دست گرفت و به راه افتاد و گفت فرزندان نساج چه طرفدار آمون باشند و چه طرفدار آتون باید چوب بخورند. به زودی فریاد 5 پسر نساج از کوچه شنیده شد و وقتی مادر و پدر اطفال به حمایت فرزندان خود آمدند، موتی آنها را هم با چوب زد و هنگامی که به خانه مراجعت کرد من دیدم از خشم رنگ صورتش تیره شده و خواستم به او بفهمانم که کینه توزی خوب نیست، زیرا خشم سبب بروز غضب می شود و کینه ایجاد کینه می نماید. اما موتی به سخن من گوش نداد. روز بعد موتی از غضب فرود آمد و برای اطفال نساج و والدین آنها نانهای شیرینی که با عسل طبخ کرده بود برد و با آنها صلح کرد.
از آن به بعد خانواده نساج با موتی و تهوت دوست شدند و فرزندان نساج پیوسته با تهوت بازی می کردند بدون اینکه او را مضروب و مجروح کنند و موتی هر وقت به تهوت شیرینی میداد، سهمی هم به فرزندان نساج می بخشید. وقتی توقف من در طبس طولانی شد، یک مرتبه بر حسب امر فرعون به کاخ زرین آن شهر رفتم و اگر فرعون دستور نداده بود که به آنجا بروم، از بیم محو نفر قدم به آن کاخ نمی‌گذاشتم. ولی برای اطاعت امر فرعون مجبور شدم که پنهانی بی اطلاع محو نفر وارد کاخ شوم تا اینکه آمی کاهن بزرگ آتون را ملاقات کنم. روزی که وارد کاخ گردیدم، مانند خرگوشی که از بیم شاهین از یک بیشه به بیشه دیگر می‌گریزد، من هم از بیم محو نفر خود را زیر درختها پنهان می کردم تا اینکه آمی کاهن بزرگ را دیدم. کاهن بزرگ آتون به من گفت سینوهه، با اینکه من رئیس کاهنان معبد آتون هستم، رفتار فرعون را نمی پسندم، زیرا این مرد مثل اینکه نمی داند چه می گوید و نتیجه اوامری که صادر می کند چیست. اگر می توانی او را به راه راست هدایت کن و اگر نمی توانی به وسیله داروهای خواب‌آور وی را بخوابان که پیوسته در خواب باشد و این اوامر عجیب را صادر نکند. امروز بر اثر مقررات حیرت‌آور فرعون قدرت حکومت از بین رفته است، زیرا فرعون مجازات اعدام را لغو نموده و گفته است دیگر دست سارقین و گوش و بینی مجرمین را قطع نکنند و غلامان فراری را به شلاق نبندند. در این صورت چگونه میتوان انتظار داشت که مردم قوانین را محترم بشمارند، آن هم قوانینی که هر روز بنابر هوس فرعون تغییر می کند. از یک طرف فرعون با سوریه پیمان صلح منعقد می نماید و من به موجب آن پیمان موظف می شوم که گندم به سوریه حمل کنم. از طرف دیگر هورمهب کشتی‌های حامل گندم را که باید به سوریه بروند در منفیس متوقف می کند و وقتی از او می پرسم چرا نمی گذاری کشتی‌ها بروند، می گوید فرعون گفته که نباید بعد از این گندم مصر به سوریه حمل شود. ای کاش که من از نخست از شهر آفتاب خارج نمی شدم و بر حسب تشویق مادر فرعون که سینوهه تو خود ناظر مرگ او بودی، به فکر تحصیل مقام و جاه طلبی نمی افتادم تا اینکه امروز خیش را گرفتار مشکلات نمی دیدم. سینوهه، کسی که لذت قدرت را ادراک کرد پیوسته خواهان قدرت بیشتر می باشد و جاه طلبی یکی از بزرگترین غرایز بشر است که گرچه در همه نیست ولی در کسانی که این غریزه وجود دارد آنها را آسوده نمی گذارد و یک شخص جاه طلب برای تحصیل مقام و قدرت مرتکب هر عمل که تصور کنی می شود. ولی این را هم باید گفت که انسان بعد از وصول به جاه و مقام بزرگترین لذت ممکن را از زندگی کسب می نماید و اگر من در مصر دارای قدرت می شدم نمی گذاشتم وضع مصر این طور باشد و اختلافات را از بین می بردم و با وجود رقابتی که بین آمون و آتون هست بر حیثیت فرعون می افزودم و یکی از کارهای واجب من این بود که آتون را دارای شکل و مجسمه می نمودم، زیرا ملت مصر نمی تواند خدایی را که شکل ندارد و دیده نمی شود بپرستد. تا روزی دیگر و ادامه داستان، بدرود.